بسم الله الرحمن الرحیم. رسیدیم به موضوع بخش کارکردن دیتابیس و دیتابیس کانکتیویتی به همراه پی اچ پی. دیتابیس که گفتیم انتخاب کردیم دیتابیس MySQL است که امروش کار بکنیم و دو اینترفیس داره، اینترفیس گرافیکیش یا اینترفیس کامند لاینش. خب شما حتما باید حداقل چند کامند اساسیش یاد بگیرید که او چهار کامند است. یکی کامند سلکت است، یکی کامند اینسرت است، کامند اپدیت است و کامند دیلیت است. شما اینا رو کار کردین قبلا؟ شما کار کردین، شما هم کار کردین، ولی شما دو نفر کار نکرد. بسیار ساده است این SQL، یعنی شاید بهتون بگم از هر زبانی ساده تر است. اگر HTML هم خب یک زبان هست، نه زبان برنامه‌نویسی، او را هم زبان در نظر بگیریم و این خود SQL هم زبان در نظر بگیریم، شاید بگم از HTML هم آسان تر است و ساده تر. بسیار موضوع ساده ای است. دقت داشته باشین که خود SQL زبان هست، Structured Query Language، درست؟ Structured Query Language یعنی خودش زبان برای کار کردن با دیتا می باشه. اما این MySQL باز چی است؟ این خود DBMS است. روز که یک نکته که حتما باید داشته باشین که خب دیگر روزای آخر درس تانست و انشالله میرین دیگر از آینده خدا میدن که دوباره به هم برسیم یا نرسیم، ولی حتما این زبان رو مکمل یاد بگیریم و تسلط سرش پیدا بکنین. سیز یه بسیار خوب حاکمیت پیدا بکنین، چون وقتی که یاد گرفتین در هر دیتابیس میتونین کار بکنین، هم در MySQL، هم در SQL سرور، هم در اوراکل، حتی در اکسس مایکروسافت آفیس هم میتونین کار بکنین. و چقدر دیتابیس هایی که دیگه هست تمامشان در سطح جهان از دیتابیس از زبان SQL استفاده میکنن، چون یک زبان استاندارد هست. جالب است که این دو استاندارد شناخته شده، یکی میدونین که مشهورترین سازمانی که استاندارد ها رو در جهان تشکیل میده و انسی است که هم استاندارد انسی است و هم چطور؟ OSI؟ نه OSI نیست، یک سازمان دیگه هم هست، آفین ISO، درست؟ این زبان SQL استاندارد هر دو سازمان است. درست می‌بینی معمولا یک زبان استاندارد یک در حقیقت سازمان میباشه، ولی زبان SQL اینقدر جامعیت و کامل هست خودش که به هر دو سازمان این در حقیقت راجستر شده و از طرف هر دوشون شناخته شده است. تمام دیتابیس جهان میتونه ازش استفاده کنه. و مطمئنا این رو باید بدونید که این پروگرامینگ لنگویج نیست، این زبان برنامه‌نویسی نیست، اما کمی امکانات پروگرامینگ داره. مثال از امکانات پروگرامینگ کدام ها را داره؟ کاندیشن را داره، نخیر کاندیشن را داره که همون در حقیقت ایف هست، شرط ها را داره. خب این را به این شکل بنویسم براتون. دیگه از قسمت واریبل ها را داره، میتونین یک واریبل دکلیر بکنین، این هم این امکان را هم داره و یک خاصیت دیگه هم داره، لوپ را هم داره. میبینی این سه خاصیت در حقیقت برنامه‌نویسی را داره، شما میتونین ازشون استفاده کنین، ولی دیگه موضوعات مثل در حقیقت اره و موضوعات دیگر را نداره. البته مطمئنا که فانکشن ها را هم داره، عین شکل دو نوع فانکشن بیلت این و یوزر دیفاین فانکشن ها را داره. تمام دیتابیس ها اگر MySQL باشه، اگر SQL سرور، بعضی فانکشن ها را خود او سازمان، خود او کمپانی که ایره به وجود آورده تعریف کرده و شما هم میتونید فانکشن های دلخواهتان را در این زبان تعریف کنید. او موضوع پیشرفته تری است که فکر نمی کنم در این درس بتونیم او را هم کاور کنیم، ولی اگر تونستیم بسیار خوب است که براتون نشان بدیم چطور خودتان میتونید هم فانکشن در SQL تعریف کنید. ولی حداقل از SQL او چیزی که بیس و اساس چه تشکیل میده همین چهار استراکچر، همین چهار کامند است که باید ایره یاد بگیرید. اصطلاحا ایره به نام کرود یاد میکنن، سایز create read update delete، create read update و delete. شاگردان میگین که کرود خوش دارین یا ندارین؟ سایز همون کرود است. و اگر شما این رو یاد بگین تمام فانکشنالیتی اساسی یک وبسایت، یک وب اپلیکیشن داینامیک رو شما یاد گرفتین. خب مطمئنا create از طریق خود چی فرمان میشن؟ خب جدا از اینکه اگر دیفینیشن رو با وجود میاریم، خود کریت تیبل داریم، کریت دیتابیس داریم، بدون او اینسرت جزء کریت است. وقتی شما یک دیتا رو با وجود میارین از کدام فرمان استفاده میکنین؟ از فرمان اینسرت. هر وقت اطلاعات یک جدول را میخوانین از سلکت استفاده میکنین، رید خواندن و دو تای دیگه اصلا نیاز به گفتن هم نداره، اپدیت و دیلیت هستن، درست؟ او چهار فانکشنالیتی اساسی است که باید یاد بگیرین شما و در یک وبسایت، یک وب اپلیکیشن، یک پروگرام که میسازین حتمی و ضروری است. و هم برای هر عملیه هر فانکشنالیتی یک کامند داریم که اول با سینتکس این کامند ها آشنا بشیم و بعد میایم کانکشن خود کار میکنیم، کانکت میکنیم پی اچ پی با MySQL و یک مثال کار میکنیم. کوشش میکنم یک پروژه بسیار عموتو مختصر کوچک هم کار کنیم که همین کل موضوع کاور بشه. خب یه سیو میکنم پی اچ پی موجود است. خب
به خاطر که بتونیم بسیار سریع شروع کنیم به دیولپمنت و توسعه یک دیتابیس بدون اینکه بخواین وقتتون ضایع بشه، بدون اینکه بخواین وقت زیادی رو سپری کنین، میتونین از رابط گرافیکی MySQL استفاده کنین که گفتیم همون PHP My Admin است. یه اینترفیس جهانیش است، دقیقاً فقط همین اینترفیس نیست و حتی اینم شما میدونین که این اینترفیس اصلی اورجینال خود MySQL هم نیست، چون اینترفیس اصلیش دین که کامند بیس است، اینو ساختن و خود همین محیط هم تازه PHP ساخته شده. ولی خوبی که داره ای است که هم در لینوکس وجود داره هم در ویندوز وجود داره، کراس پلتفرم هست و تمام هاستی که شما میخرین، وبسایتی رو که میخرین، این محیط قبل از قبل در اونجا وجود داره. پس این محیط بسیار خوب یاد بگیرین با تمام ریز و درشتشی که من فرصت کنم براتون بگم، یعنی خودتان یاد بگیرین، بخاطر اینکه در تمام هاستا وقتی که شما با یک وبسایت واقعی هم سر کار دارین، اینمی محیط اونجا میباشه و از همین محیط باید به دیتابیس رو که در کمتر خودتان میسازین در سرور واقعی هم به این شکل رو ایمپورت بکنین، از اینجا اکسپورت میکنین و اون طرف ایمپورت. اینی من از دو بخش من حتما براتون کار میکنم چون موضوعات اساسی هستن. خب اینجا ساختن یک دیتابیس از اون چیزی که فکر میکنین ساده تر است، بسیار ساده تر. شاید اکسس کار کرده باشه مایکروسافت اکسس، حتی میتونم براتون بگم این جزو کده هم آسان تر هست، اما مطمئنا دیروز بحث کردیم، دوباره تکرار نمیکنم که اینجا کدام نقصه داره. عدم انعطاف پذیری است، روز فلکسیبل نیست. بسیار کارهایی را شما از طریق اینترفیس کامند لاینش انجام دادن میتونی از اینجا انجام دادن نمیتونید، مثل ریلیشنشیپ ها، مثل موضوعات تریگر، مثل موضوعات پروسیجر یا هم فانکشن ساختن، اینی موضوعات از اینجا نمیتونیم کار بکنیم. اما موضوعاتی که حیاتی و ضروری هستن مثل ساختن دیتابیس، ساختن جدول ها، تعریف کردن کالم ها و فیل ها، اینا حتما شما میتونید که انجام بدین. خب فکر میکنم مجبور هستم چون نمیخوام که اتوباس چیزایی براتون بگم و از او برداشت نکنین، درک نکنین، پس من برمیگردم یک مقدمه کوتاه میگم از موضوعاتی که لازم است، اصطلاحاتی که من استفاده میکنم در دیتابیس. خب اولا که خود دیتابیس چی است میدانین، درست؟ تعریف انگلیسی که براش میکنم میگن collection of related data، یا میتونین بگین مجموعه از جدول ها است، چون همیشه اطلاعات در دیتابیس در جدول ها ذخیره میشه. و اینا اگه بگین خود جدول چی هست؟ آها، انال بگین دقیق تعریف کنیم، مجموعه از روها یا مجموعه از کالم ها؟ نه، اینجا شما میگین که این در حقیقت مجموعه از روها است. خب من بنویسم رو بعدم بگم براتون ریکال، مجموعه از روها. و انال اگه بگین خود یک رو چی است؟ آفرین، این تشکیل شده از در حقیقت کالم هاست. من عادت کردم و همون اصطلاحاتم با استفاده کنیم، خب خیلی چون شروع است من اینا رو مینویسم. یک دیتابیس از جدول ها به وجود میاد، یک جدول از روها به وجود میاد و هر رو از کالم ها به وجود میاد، حداقل یک یا چند، این شرط ضروری است. یک دیتابیس حداقل باید یک تیبل داشته باشه، یک تیبل حداقل باید یک رو داشته باشه و یک رو حداقل باید یک کالم داشته باشه ات لیست، ولی مطمئنا میتونه ده ها و صد ها تا هم داشته باشه. و اصطلاح دیگه ای که میگم یکم پیش بریم با سوالات یک جای پرسن که بازو تو وقفه بیه طول میکشه، میخوایم حال فشرده بهش بریم دیگه. اصطلاح زیادی که میشنوین RDBMS است، DBMS خب میشناسین، خود سیستم مدیریت دیتابیس مثل MySQL SQL سرور. و اگر تیبلایی که شما دیتابیسونو به وجود میارین اینا با هم پیوسته و ارتباط یافته باشن، بینشون ریلیشنشیپ وجود داشته باشه، اون وقت است که فقط R اضافه میشه و این ریلیشنال است، ریلیشنال دیتابیس منیجمنت سیستم. کمی هر چهار سیستم مشهور و معتبر دنیا که اینا هستن، البته خب اکسس از جملهش خارج کنیم، همین سه تا MySQL SQL سرور اوراکل، هر سه اینا RDBMS هستن، یعنی مطمئنا شما میتونید اینجا جدولاتون رو به هم دیگه ارتباط بدیم و این ریلیشن و با وجود آوردن ارتباط بسیار فواید زیادی برای ما داره. خب دیگه اینجا براتون بگم این موضوع هست، وقتی که شما یک دیتابیس با وجود میارین، اولین کاری که باید انجام بدین این است که انتیتی ها رو مشخص بکنین، درست؟ و انتیتی در این معنیش موجودیت ها رو باید بشناسین و مشخص کنین. یک دو مثال میگیم و پیش میریم. فرض کنیم برای یک پانتون انتیتی ها چی هستن؟ پانزده ها دیپارتمنت آیدی و نام چی؟ خب یک پانتون گپ میزنیم، نه یک دیتابیس برای همه پانتون ها، در داخل یک پانتون میگیم استادها، دیپارتمنت ها یا پانزده که گفتین، اگه فیزیکی ذخیره میکنین ساختمان ها دیگر، خود محصلین دقیقا تعداد اتاق ها و کلاس ها، شما بازم دارین در مفهوم فیزیکیش میرین، درست؟ او هم درست است، ممکنه او رو هم بخواییم در دیتابیس خود ذخیره کنیم که خب چند پانزده دارین، در پانزده چند اتاق است و فلان صنف درسی، استادا رو گفتی، محصلین است که کلا میتونه باشه دیگه، مثلا خود کارمندای اداری بودن میتونن، و دیگه مثلا کتابخانه اگه داریم کل لابراتوار، اینی موضوع هر کدام یک انتیتی هستن. خب میخوام اینو درک کنیم که انتیتی چی هست. در حقیقت او
موجودیتی که ما میخوایم معلومات او را در دیتابیس خود ذخیره بکنیم. در کوانتوم شما باید حتما اطلاعات و معلومات محصلین را ذخیره کنیم. پس خود استیودنت یا محصل یک انتیتی هست، درست؟ و مثال استادا اینا هم انتیتی هستن، کارمندای اداری اینا هم انتیتی هستن، خود کیروکلر هم گفتین اون هم میتونه یک انتیتی باشه. و چیزی که مهمه، چرا انتیتی رو براتون معرفی کردیم؟ چون در دیتابیس شما باید برای هر انتیتی حداقل یک جدول بسازیم. دقت کنین، کل گپ امروزم اتلست است براتون، چون فشردهش میکنم. حداقل برای هر انتیتی یک جدول نیاز هست، ولی ممکنه برای یک انتیتی ما حتی 10 جدول هم بسازیم. صحیح؟ خب معمولا 1، 2 یا 3 تا است، اما از 3 تا در دنیای واقعی بیشتر نمیشه. خب بر صورت محدودیت مشخص نشده، حداقل 1، درستم؟ خب پس کلمه دیگه که اینجا اسمم میگه انتیتی هست. به جای تیبل حتی گاهی میتونیم بگین انتیتی یا میتونیم اسکما بگین، او لغت ها فرق نمیکنن، اونا رو باز میتونیم بعدن یاد بگیرین. اصطلاحی که استفاده میشه در دیتابیس به خاطر رو، معمولا دیگه ما رو نمیگیم بلکه ریکارد برش میگیم، درست؟ این در حقیقت این کلمه انگلیسیش هست، عامیانه همه ای رو درک میکنن، اما این اصطلاحی است که در دیتابیس فقط ازش استفاده میشه. و با کلمه ها چی میگیم؟ فیلد میگیم، درست؟ اینا هم به یاد داشته باشه. خب میشه میتون کاسکیدینگ آبشاری بهش بریم. کجا رفت؟ یه مسئله نکته اینا رو اگر تعریف کنیم دوباره بیاین بگین که فیل چی است، ریکارد چی است؟ حال فیل ده بگین، حال برعکس. او وقت از دقیقت از کل آمدیم به جز، از دیتابیس شروع کردیم، گفتیم مجموعه از جدول هاست، جدول مجموعه رو ها، رو مجموعه از کلم، از کل به جز، حال برعکس از جز به کل برید. دقیق میخواستم خصوصیات یک انتیتی، معلومات یک انتیتی، معلومات یک، همون کلمه اول که استفاده که بهتر، خصوصیات پراپرتی. و این فیلد میتونیم پراپرتی هم بگیم. هر خصوصیت، هر مشخصه، هر ویژگی را که در مورد یک انتیتی میخواین ذخیره کنید، او یک فیلد میباشه. و خاصیت چی هست در دیتابیس؟ این که باید اتمیک باشه، باید اتمیک باشه. و منظور ما از اتم؟ غیر قابل تجزیه. یعنی دیتایی را که شما ذخیره میکنید در یک فیل باید قابل تجزیه نباشه. و طور مثال شما فیل خو یک کلم هست دیگه، ذخیره میکنید نیم، الان نام شخص اونجا هم نامش میه فرست نیم و هم تخلصش میه لاست نیم، میبینی قابل تجزیه است، بسی اتمیک نیست. باید دو فیل به وجود بیاد، یکی برای فرست نیم، یکی برای لاست نیم. ولی یادتون باشه که همه چیزی که میگیم تئوری است، آکادمیک است، در عمل ممکنه ما با یعنی با دانستن قانون، با دانستن او در حقیقت استانداردها و معیاراتی که وجود داره، بیایم خلاف او عمل بکنیم. مثال خودم بارهای کار را کردم که در یک فیل هم نام هم تخلص ذخیره کنیم، چون برای ما دیگه او تجزیه نمیشه. یعنی هر وقتی که بخواید نمایش بدین، او را به شکل واحد نمایش میدین. اما اگه قرار است یک جای نام از تخلص جدا بشه بعداً در اینترفیس در او پروگرامی که میسازین، پس دیگه اتمیک نیست، درست؟ این ریاتون باشه. خب بعد ریکارد چی است؟ آره سم مثال ندادین از فیلد، یک مثال هم بدین که واضح شه برای کلگی. آیدی هر پانزهی و نام خوده پانزهی. مثال گفتین که محدود بود، دیگه بگین، چون معمولا با او چیزی اضافه نمیشه. فرق نمی کنه از هر انتیتی که نام از استیودنت، از تیچر، دقیقا خود نام، فرست نیم، لست نیم، ایج، جندر، مثال نمبر تذکره، هر کدام این یک فعل است، درست؟ یک بخشی از مشخصه یک انتیتی است که از این که دیگه کوچکتر شدن نمیتونه، قابلیت تجزیه را نداره. فعلی تو تعریف میگیم، میگیم کوچکترین واحد ذخیره سازی اطلاعات در دیتابیس، نه به شکل فیزیکیش بگیم بیت و بایت، نه، بعد لحاظ لاجیکال یا منطقیش. خب ریکارد باز دقیقاً، یعنی اگه شما مجموعه‌ای فعل‌های مختلف بین اطلاعات هم ذخیره بکنین، او یک ریکارد تشکیل میده. فعل یک بخشی از اطلاعات یک انتیتی رو تشکیل میده. مثال اگه بگیم فرست نیم، این فقط یک جزء از اطلاعات است. آیا کل معلومات شما بده ساوردیم؟ نه. در کنار او باید لاست نیم داشته باشیم، آی دی و جندر و ایج و هر چیز دیگه‌ای را که مجموعه اینا با هم دیگه میشن یک ریکارد. کالکشن اف فیل، مجموعه از فیل ها یک ریکارد تشکیل میدن. و یادتون باشه که در آر دی بی اس ها این ریکارد ها باید و باید حتما یونیک باشن. خب این کلمه یونیک اینجا جالب نیست که استفاده کنم، چون بعد کانسونانت ها رو میخوانیم. چطور بگیم میریم؟ کلمه یونیک خوب هست، اما نمیخوام از استفاده کنم، چون بعدم باز براتون مشکل ایجاد میشه. نباید دوپلیکیت بشن، درست؟ این اصطلاح هم زیاد در دیتابیس استفاده میشه، دوپلیکیت
خب کافی هم منو میتونه، یعنی دوتا بودن درست، چندگانه بودن، یک نه چند تا داشته باشیم. و هیچ وقت ریکارد هایتان نباید دوپلیکیت بشه به هیچ وجهی، درست؟ ایره در دیتابیس بازم به اصطلاح دیگه برش یاد میکنن، میگن ریدندنسی، و این کلمه رو من زیاد دوست دارم، ریدندنسی، تکرار. چندین تا مثلا در تیبل استیودنت ما فقط باید یک ریکارد داشته باشیم که اون مربوط به محصل به نام علی باشه. دیگه اگه ما معلومات زیاد میشه، مثلا او نمرات مختلف داره، او رشته های مختلف هم میخونه، به هیچ وجه ما نمیتونیم که این کار رو انجام بدیم و بیایم این رو خودش رو تکرار بکنیم. درست؟ ایره یادتون باشه هرگز این کار نباید پیش بیاد و دیتابیس رو باید طوری دیزاین کنید که در او دوپلیکیت یا ریدندنسی وجود نداشته باشه. درست؟ خب یه از این نکته. و انتیتی که چی هست؟ هم اول در موش بحث کردیم، درست؟ که هر انتیتی در قدم اون بخش از موجودی است که ما در موش بحث میکنیم. خب بازم مثال از انتیتی بیارم چون درک مفهوم انتیتی مهم است. در مورد یک هاسپیتال، در مورد یک شفاخانه مثال بدین انتیتی آیشه؟ دکتر، یعنی همون میشه کارمندهایشان، لیست دکترهایشان. آه درست، میشه کارمند اداری را از خود دکتر جدا کنیم و خود مریض هایی هم در حقیقت یک انتیتی است. دواهایی که اونا ذخیره میکنند در شفاخانه او هم میتونه یک انتیتی باشه. درست؟ خب در مورد کتابخانه مثال بتیم، خود کتاب هستن مین انتیتیش، یعنی اصلا بوک هست خود کتاب ها دیگه. نویسنده ها را خب ممکنه ذخیره کنی ممکنه نکنی، ولی یک چیز مهم آفای منبر اعضا و کسی که عضو کتابخانه می باشه. خب دیگه هتل مثال بدیم، دیگه رستوران، دیگه هتل رستوران نمیشه، دیگه هتل آفرین غذا هاست، از اون هتل لسد جهانیش بود، نه هتل اک دیگه شهر ماست، یعنی شب اقامت میشه دو. آفرین خود مطمئنا مشتری ها هستن یا در حقیقت مسافرین هستن، خود اتاق ها میباشن و در حقیقت اتاق هایی که رزرو میشه، هر کدام یک انتیتی رو تشکیل میده. درست؟ و معمولا در یک دیتابیس بازم هم اتلس حداقل یک انتیتی هست که ما اطلاعات میخوایم در موردش ذخیره کنیم و ممکنه بیشتر هم باشه که معمولا بیشتر هم هست. خب تا اینجا جان دا چطور سوپر انتیتی سازمان میگم هنوز در اونجا نرسیده بودیم، اول براتون میگم. خب یک لازم امیر میدم که کدام موضوعات براتون گفتم تا اینجا سوال کنی که باز منسجم پیش بریم. انا البرسان شما تبان رو باز کنم، صحبت ما تبان رو بعد از روز که روحون رو ریکورد هست که باوجود نه دقیقاً به نظر شما جای کنم رو جابجا کنی. خب ببین این در حقیقت این استپ نیست، روز مراحل ساخت یک دیتابیس، من هرگز براتون نگفتم دیتابیس به این شکل ساخته میشه، نه به شکل تئوری مفهومش گیر میزنیم. یک دیتابیس از مجموعه جدول ها به وجود میاد و اینا اگه ببینین واقعا در خود یک جدول، فرض کنیم من به خاطر اینکه همونطور شکلا براتون واضح شه در پروگرام ورد، وقتی یک جدول داشته باشیم به این شکل یک جدول هست، خود جدول چی میتونین بگین؟ مطمئنا میتونین بگین مجموعه از کالم ها و رو ها، اما این تعریف اضافه است، چون اگر بگین یک رو از چی تشکیل شده، یعنی روی اول است، نه از چی تشکیل شده، از خود کالم ها، پس در حقیقت رو مجموعی از کالم ها است، کالم ها یک جای میشن یک رو را تشکیل میده. درست؟ پس در حقیقت رو پرنت در حقیقت این کالم هست. درست؟ نمیتونیم بگیم که از کالم یک رو به وجود میه، نه از یک رو در حقیقت کالم ها به وجود میه، کالم ها اجزای یک رو هستن. درست؟ تایتل مثلا این کالم ها رو میتونیم یک رو حساب کنیم، تایتل کالم ها را ایره آیدی مثلا ای آیدی از بعد از اون نیم از این را میتونیم از همین که بگیم در خودش یک رو میتونیم بگیرم، یعنی چه خودش یک رو بگیریم؟ خود این یعنی اصلا مثلا همین از سطحی که وجود دارن آها این هم با عنوان یک رو حساب میشن، با عنوان یک رو حساب. خب ببینیم مفهوم ریکارد چی است؟ میگیم مفهوم یک رو یا مفهوم یک ریکاردی است که مجموعه از کالم ها، درست؟ هر کدامی یک ایندیویژوال کالم نیست، یک اتمیک ولیو رو در خود ذخیره میکنه، یک بخشی از اطلاعات این انتیتی اینستنس تشکیل میده. فرض کنیم جدول محصلین باشه، این یک رو میشه مثال میتونم یک علی و تخلصش هم از مثال کریمی و دیگه مشخصاتش هم تو مذخیره کنیم. اینا ما میگیم این یک رو است، این یک ریکارد است، و اگه میگیم دقیقا خود این چی است، ما بگیم میگیم اسکیما. درست؟ هر کدامی اسکیما هستن. و اگه میگین این را میتونیم به شکل یک رو ذخیره کنیم، بله مطمئنا و در دیتابیس هم به شکل یک رو هم ذخیره میشه، بله خود ای اگر میگین یک رو باشه نمیتونیم بگین یک رو باشه، چون در رو باید در یک ریکارد ولیو ها ذخیره بشن، اما اینا ولیو ها هستن نیستن، اینا ولیو ها هستن، پس او رو چی میگیم؟ او رو اسکیما میگیم.
خب من اگه خواستین زیاد براتون تشریح میتونم، بسیاری به خودتان داره درست؟ چون اگه میخوایم با تمام جزئیاتش متوجه شوین، امیال همسایه‌مون بسیار یک سوال خوب پرسان کرد که در جزئیات بود که ما به او در حقیقت نمیتونیم بگیم ریکارد، در او همین روی فیزیکی که در بالای بالا قرار میگه و تا ترها و اسم کلام ها را در خود ذخیره میکنه با او میگیم اسکیما، درست؟ او ریکارد نیست، در ریکارد ولیوی در حقیقت انتیتی ها ذخیره میشه. اینجا کلمات هست درست؟ من به می خاطر اومدم سر مقدمه، یک لحظه میخواستم اینجا دیدیم که چیشم باز کردم که شروع کنیم دیتابیس ها رو به وجود بیاریم و یاد ما کنال خواهم از کلمات استفاده میکنم، میگم فعل ریکارد مطمئن اینا رو شما باید بدانیم و همون تو اصطلاحات زیاد در دیتابیس داریم که دانه دانه هر کدامش رو باید یاد بگیریم. خب سوالتون حل شد؟ بسیار. تا اینجا اگه دیگه سوال دارین درسمون تو پارت پارت بخش بخش پیش میبریم. تا اینجا یک موضوع ختم شد. اینو میگه ترمینولوژی، اصطلاحش شنیدی؟ در شروع هر درس ترمینولوژی اهمیت داره، یعنی همون لغتنامه، لفظها، باید کلماتی رو که ما اینجا اصطلاحات که استفاده میکنیم حتما یک بار بشناسیم. خب این موضوع ختم شد. موضوع دیگه که قبل تئوری هست هنوز به دیزاین نمیرسه، موضوع نرمالایزیشن هست روز که ایرم حتما شما باید کار کنیم برای پروژه های واقعی. خب بازم اگه فرصت داشتیم میتونیم اینجا کار کنیم و اگه نبود کوشش کنیم که بعدا کار بکنیم. کسی میدونه این موضوع چی هست؟ دیتا رو به شکل که مثلا آماده استفاده در توی دیتا رو بس باشد. یعنی موضوع نرمالایزیشن سر دیتا هست؟ نه خیلی، سر کالا. آفرین، سر خود جدول هست. موضوع نرمالایزیشن سر دیفینیشن هست درست؟ سر خود دیتا هستن گپ نمیزن. یعنی قبل از اینکه شما بیاین در حقیقت اطلاعات داخل دیتابیس داخل جدول ها بکنین، اول او رو باید نرمالایز کرده باشین. اما اگه بعدا دیتا رو داخل بکنین بعدا بخواید نرمالایز کنین، این کار امکان نداره، پروسه و با شکست مواجه میشه. اصل گپ نرمالایزیشن این است که از خود کلمش دقت بکنین، نرمال نه نرمال، باید دیتای ما، دیتایی که ذخیره میکنیم بعدا قراره که ذخیره بکنیم، در دیتابیس ما به شکل نرمال ذخیره بشه. ما اینجا در حقیقت یک عالمی بود به نام کد شنیدین؟ کد کد ما نه، فکر کنم نامش هم میخواستم است روز برش میگن EF کد، چون همو اختصاری نامش هست، من فراموش کردم که چی هست اما اختصاری نامش هست و تخلصش دقیقا لسنه میش کد هست و ای یک دکتر بود، همیشه در کتابایی را به نام دکتر EF کد یاد میکنن. ای 12 قانون را ترتیب داد، 12 قانون را تشکیل داد و او قوانین امروزه در همه دقیقا دیتابیس را تطبیق میشه و همه در جهان برسمیت شناخته شد و در فانتونایی تدریس میشه، 12 rules of Dr. Code درست؟ که در این قوانین باز میتونید لیست شما براتون میتونم خودتون مطالعه کنین، گفته شده قوانینی که باید رعایت بشه تا یک دیتابیس نرمال باشه درست، چه کارها باید انجام بدیم. یک مورد شما براتون همینجا مثال دادم چون خیلی مهم بود، موضوع ریدندنسی هست. یکی از قوانین نرمالایزیشن است که اصلا نباید به هیچ وجه ریدندنسی یا تکرار دیتا در جدولای شما وجود داشته باشه. خب این پروسه یک نرمالایزیشن، یک پروسه استپ بای استپ است، مرحله به مرحله ای را انجام میدین و به خاطر مراحل داره. برش میگن که فرست نرمال فرم، سکند نرمال فرم و ترد نرمال فرم و ایره باز اختصار هر کدام هم به اختصار می نویسن که اگر جای دیدین ایره بشناسین. 1NF first normal form، second NF و third NF. چند تای دیگه هست؟ نه او 12 قانون بود، 9 تای دیگه؟ 12 تا مجموعش هست، 3 تا چی میگین؟ این نرمالایزیشن هست، دیدیم من پیشتر او رو پاک کردم سعید، به این صورت هم که پیشمه رو بکنم به ضررتان میشه. او 12 قانون بود سعید، او خود 12 قانون بود. اینا ما گفتیم آه چند مرحله این نرمالایزیشن داریم؟ 6 تا نیست، 5 تا است یه ما فراموش کردم. خب آفرین، 6 تا است چون آخرش برنامه ششم یاد نمیشه. به این شکل دوباره 4 نرمال فرم دارین درست، به این شکل یاد میشه و همچنان 5ش هم دارین و 6ش هم ندارین. این در حقیقت به نام BCNF یاد میشه، بویس کد نرمال فرم. صحیح، این همش چیزای تئوری است، هیچ کدومش عملی نیست که من براتون اینو کار بکنم، اما بسیار مهم است براتون میگم. 6 فرم دارین صحیح، 6 حالت دارین، 6 استپ دارین، 6 حالت نرمال دارین. او 12 قانون رو باید نکنین، اما پیاده سازی یا تطبیق اون 12 قانون میشه این موضوع درسته؟ ای تو بهتون بگم ولی در 6 مرحله شما میتونید که دیتابیس رو کاملا به شکل مکمل نرمالایز بکنید، ولی معمولا در حتی در سطح پوانتون ها هم این 3 حالت دیگه معمولا تدریس نمیشه و یا اگه درس هم دانش عملی کار نمیشه. چرا؟ این دلیل کدام ضعف نیست، به این خاطر که اگه شما دیتابیس رو به حالت سوم ترد
3 NF برسن اینتر نورمال فارم برسن این کفایت میکنه برای پروژه های معمولی. یکی از این به حالت سوم مود سوم نورمال برسن این دیتابیس کاملا آماده است برای کار کردن، برای اینکه ما دیتا رو داخل کنیم. اما در حقیقت 4 NF 5 NF BC NF اینا بیشتر برای پروژه بسیار جزئی پیش میاد و حالت کمی هست، بیشتر تئوری و آکادمیک هستن و در عمل کمتر پیش میاد. خب و این پروسه نامزشن کاری که انجام میشه ای است که همیشه ما یک جدول را در حقیقت میشکنانیم، اسپلیت میکنیم، درست؟ در یک جدول معلومات داریم، حالا میخواییم معلومات را ذخیره کنیم و حالت ریدندنسی یا دوپلیکیت هم به وجود نیه، پس نمیتونیم که از یک تیبل استفاده کنیم، بجاش میمی تیبل خودم میشکنیم و به چند تیبلی را تقسیم میکنیم، حالا دو یا چند. اصل گپ نامزشن سریع است که شما این جدول هایتون را تجزیه کنین، بشکنانین، کوچکتر کوچکترش کنین. خب یک نکته دیگه هم میگم در جواب سوال شما سرس که گفتم جوابتون رو میگم، همون گپ است که اونا به یاد کردن. خب بسیار گپ است و موضوع دیتابیس میفهمین که شما میتونید سالها در اون درس بخونید، حداقل سمسترها درس بخونید، ولی من میخوام بسیار امتون مختصر فلانی را یاد بگیرین و من خودم به این زمینه بسیار علاقمند هستم. اون چیزی که میگی دقیقاً وجود داره، درست؟ و اون در مدل EER است، یک مدل داریم به نام EER Enhanced Entity Relationship که سوپر کلاس و سب کلاس هم مطرح میکنه. خب این کلمه را استفاده کردیم، من بعد گفتم که بدانی این درست هست و مدل پوینتر از یک لول پوینتر که داریم، بله خود EER است، دقیقاً Entity Relational یا Entity Relationship است که در اینجا مفهوم چی مطرح میشه؟ مفهوم Strong Entity مطرح میشه، strong entity و weak entity. شنیدین اونا رو؟ خب پس بگیم چی هست؟ strong entity آه بانی اینا جواب دیگر entity ها فکر کنم مربوطی چیز میشه strong entity weak entity ها strong entity مستقل هستن یا weak entity ها مربوط strong entity وابسته هستن، وابسته به strong دقیقا نه اینه چیز strong entity عمومی است دقیقاً. استرانگ انتیتی انتیتی مین انتیتی انتیتی اصلی ما، مثلا محصل، استیودنت، تیچر، اینا استرینگ استرانگ انتیتی هست. از کجاش بشناسیم؟ به شرطی که پرایمری کی داشته باشه. این استاد شاید براتون جدید باشه، چند از بهتر در موردش آب میخوانیم و واضح میشه. خب فکر کنید اکسس هم از کار کرده باشین. اگر شما پرایمری کی داشته باشین در یک جدول، در یک انتیتی، او استرانگ انتیتی است، یعنی کی مستقل خودش داشته باشه. گپ کم سیدیم کاملا درسته، یک انتیتی مستقل است، وابسته به چیز نیست. مثال محصل وابسته به کدام چیز دیگه ای نیست. اما اگه ما بیم نمرات محصل را ذخیره کنیم، خب نمرات آی خودش استرانگ انتیتی است؟ نه، یک ویک انتیتی است که وابسته است به اصل انتیتی محصل. ویک انتیتی را از کجا بشناسیم؟ ویک انتیتی ها همیشه فورین کی دارن. اگه در انتیتی شما فورین کی وجود داشت و در پرایمری کی وجود نداشت، به این معناست که او خودش یک ویک انتیتی می باشه و ویک انتیتی ها همیشه وابسته به استرانگ انتیتی خودشان هستند. خب اینم در جواب سوال شما. آه امین لغت ها رو استفاده میکنم برشان، در حقا سه چیز استفاده میکنم، سه لغت رو. از کلمه سوپر و سب استفاده میشن، از پرنت و چایل استفاده میشن و یک کلمه دیگه هم هست. این کلمه هم هست، این کلمه بیشتر حالت جمعه عملی داره. در حالت تئوریش سه استفاده هست که معادل هم دیگه هستن، سوپر کلاس، سب کلاس، پرنت چایل. چون؟ نه انسیستور نداره باز. خب سعی سمیر دنظر میگیریم استرانگ و بیگ. سعی تمام اصطلاحات یکسان است و مثال در جاوا شما ایره دارین نه؟ میگین سوپر کلاس، سب کلاس نه؟ یا تا نامه در جاوا، ولی اینجا در دیتابیس از این لغت ها بیشتر استفاده میشه. خب فقط لغت ها فرق چی میکنن، تغییر کرده، ولی مفهوم عین مفهوم است و هر سهشان میتونین یکی به جای دیگه استفاده کنین. بگین سوپر انتیتی، بگین سب انتیتی که در مدل EER دقیقاً اینی میگه. پس خب اینم تا اینجا به مقدر سرعت پیش بریم؟ این را دیدن میگن چه نقص میکنین. موضوع تئوری زیاد است، چطور کنیم؟ موضوع تئوری زیاد است که از یک طرف دلم نمیشه که ازشون بگذاریم، اجبرتان نگم و موضوع عملیش فورا داخل شاییم و این موضوع میمونه. خب خیر این را مطالعه کنین، دیگر قسم نمیشه. خب حداقل با این اصلاحات خواهشنهی پیدا کردین، درستم؟ خب سر یک موضوع دیگه هم گپ بزنیم. من دیگه بسیار فشرده شده، قبول کنید که بسیار زیاد از اون چیزی که من می‌خواستم فشرده تر شده و هر تاپیکش گپ چندین درس است، چند ماه درس است باید مطالعه بکنیم. میگیم کانسترینت، این رو هم می‌شناسیم؟ کلمه در دری چی معنا میده؟ کانسترینت خودش قید معنا میده، درست؟ و ایره خب میتونیم به این شکل استفاده کنیم، ولی من ایره همیشه جمع میبندم که محصولین خوب یاد بگیرن که قید
قید شده. خب اما مفهوم هم داره، یه قیود معنا میده، محدودیت ها و چیزایی که شما اونا را لیمیت میکنی، کانسترینت. درست کلمه اصطلاحی که بشه استفاده میشه در دیتابیس کانسترینت، در انگلیسی میتونی همون لیمیت لیمیتیشن در قطع بگین. وقتی پالیسی های خود بالای دیتا وضع میکنی همیشه محدود میشه. وقتی ما میگیم مثال بگیم که چه مثال بتون براتون، نمبر تلفن در افغانستان میتونه 10 رقمی باشه، نمبر موبایل البته میگم، اما در کشور دیگه فرق میکنه. اینا وقتی ما پالیسی خود بالای نمبر تلفن وضع میکنیم، اون میشه یک کانسترینت، اون میشه یک قید که ممکنه با یک دیتابیس دیگه کاملا فرق داشته باشه پالیسی شما در دیتابیس خودتان. خب باز کانسترینت باز خودش به سه نواست که اگه ما اون رو تشریح کنم بسیار دیگه دور میریم، پس اون سه نوع کانسترینت براتون تشریح نمیکنم، صرف همون یک نوعش براتون تشریح میکنم که بود عملیش است که میالی در ساختن جدول ها همینجوری که میخوایم اینو بسازیم با اون سر و کار داریم، که در حقیقت قیودی را یا کانسترینت هایی را گپ میزنه که بالای فقط فعل ها قابلیت تطبیق را داره. ما کانسترینت هایی داریم که با بین دو جدول هم تطبیق میشن، ولی حالا میخوایم کانسترینت هایی رو براتون بگم که فقط روی فعل ها میتونیم این کانسترینت ای قید به یک فعل بتیم یا نتیم. اونا کدام ها هستن؟ از پر استفاده ترینش که شروع میشه not null، که این کدام حالت هست؟ دقیقا وقتی شما میگین not null او فعل در required میکنید، یعنی شخص باید و باید اونجا چیزی تایپ بکنه ولی او بر او کالم بده. مثال میگیم first name، نمیتونه که first name خود خالی بانه، او را رها بکنه به شکل، باید حتما حداقل یک حرف دو حرف یک چیزی داخلش تایپ بکنه. مفهوم null پوچ خالی، not null نباید خالی باشه، یعنی required. دیگه چیزی که داریم چون auto increment میگیم سرش default. default کدام حالا قیده هست؟ اینطور مثلا باشه که آتی بر خود میگیرم در صورتی که نمیخوام. دقیقاً. اینا دیگه اصلا نیازم نداره تشریح کنم دیگه. فقط میگم که یادتون بمانه اینی می موضوع است. در واقع میگیم دیفالت ولیو او مقداری که قبل از قبل داخل او کلم قرار میگیره. ولی دقت دارین که دیفالت معنیش چی است؟ مفهومش. پیش فرض. یعنی از قبل همون چیز فرض شده، اما ما نمیتونیم تغییرش بدیم. 100%. اگر یوزر ایره تغییر نده، این فعل به حال خودش رها کنه، اونم دیتایی که شما معین کردین در او اینزرت میشه. ولی اگر شخص تغییر بده، مطمئنه که میتونه او را تغییر بده. خب، همسن فیدان گفتن آتو اینکریمنت. کدام قید است؟ دقیقاً این رو شاید در دیگه پروگرام کار کرده باشین، زیادتر به نام آتو نمبر میشناسن، در اسکی سر به نام این آیدنتیتی میشناسن، فرق نمیکنه. این به این معناست که این نمبر مثل پلاس پلاس اینکریمنت خود زبانهای فامیل سی، افزایش یک یک رقم، و این حالت اتوماتیک را به وجود میاره و به ازای هر رو یا هر ریکارد یک عدد قیمت قبلی را افزایش میده. و معمولا ما این را به خاطر چی استفاده میکنیم؟ برای پرایمری کی استفاده میکنیم؟ برای آیدی ها استفاده میکنیم، که آیدی اشخاص را، آیدی کتاب ها را، آیدی هر چیزی که در اینتیتی ما اتومات به ازای اضافه کردن هر ریکارد خودش افزایش پیدا کنه و ما نخواهیم که این را افزایش بدیم. خب وقتی سر پرایمری کی کار بزنیم بازی موضوع بیشتر براتون واضح میشه که چرا از آتو اینکریمنت ها بیشتر در پرایمری کی ها استفاده میشه. خب دیگه بگیم خود پرایمری کی و فورین کی هم هستن. خب قبل از اینا رو تکمیل کنیم با سر کی ها میایم. چک باشه دیگه چک باکس داشته باشیم. ای با اینترفیس کار نداره که چک باکس باشه یا چیز دیگه. دقیقاً این بسیار میگم از نامش نترسین، صحیحه که بسیار چیز تاپیک خطرناک است، بسیار موضوع ساده در خود داره. چک میکنه که آیا امی چیز هست یا نیست. مثال شما پالیسی میمانی قید میمانی که به طور مثال آیا سن میتونه منفی باشه یا حداقل صفر هم باشه؟ نه. خب اگر مثلا یک چیز یک اداره گپ میزنید، یک وزارت گپ میزنید، خب حداقل سن قانونی خب باید پوره شده باشه دیگه. چی که صفر بودن نمیتونه، منفی هم بودن نمیتونه، این خودش چک است. شما چک میکنید که آیا سنی رو که دیتایی که شخص وارد میکنه، خب حتما یک فیلدی برای ایج میسازید، آیا بزرگتر از 18 هست که رو قبول کنه، و اگر نه قبول نکنه اصلا. میبینید یک قید شد، محدودیت وضع کردین، اینو میگیم چک. روز دقیقاً دیتا رو براتون چک میکنم، دیتا چک. و دیگه چیز نمونده نه؟ فیلتر چه قسم فیلتر؟ داخل دیتا بیس اگه بزرد کنگنش باشه چیزی. چی رو فیلتر کنم؟ نفهمیدم. این چک را میگین یا جداگانه یک فیلتر اضافه میگین؟ داخل دیتا بیس اپلود میکنم، فیلتر شاید مثلا جی پی جی باشه، فلان باشه، چک باشه؟
میتونی از همین چک هم استفاده کنین، ولی جالب نیست. او کار باید به خود اینترفیس محول کنین، یعنی دقیقاً پی اچ پی به این کارو بکنن نه MySQL. چون اگر میگم جوابتون کامل میتونم، ما یک فیلد میسازیم به خاطر ذخیره کردن آدرس کامل عکس، که میفهمید و وقتی که میزنین آدرس کامل به شمول نام فایل به شمول پسوند فایل است. اینا اگه شما بگین او رو چک کنه بسیار کد مغلق میشه، که خب او نمیتونه کلش رو مقایسه کنه که جی پی جی است، باید او رو اسپلیت کنه بشکنه اون صفحه آخر پسوند پیدا کنه که دات چی هست و بعد او رو چک کنه. بهتر است که کار در حقیقت خود همون اینترفیس انجام بشه، ولی رو براتون میگم که ناممکن نیست. دقیقاً شما میتونید از طریق خود دی بی ام اس ها هم همین موضوع رو چک کنید که آیا پسوند فایلی هست، این همون چک است. اما فیلتر خب یعنی کانسترنت فیلتر را نداره، همین چک میتونه براتون عملی فیلتر را انجام بده. خب فکر میکنم که کانسترنت دیگه باقی نمانده. حالا میریم سر کی ها که همسه میتونم اشاره کنم. پرایمری کی و فورین کی، همیشه پی کی و اف کی برش میگین. خب پرایمری کی از لحاظ قید بگین، از لحاظ کانسترنت دقیقاً مشخصه یک دیتا است و همیشه هم یونیک است. جواب هر دوتون در پاله هم بالیم تکمیل بشه جان. دوپلیکیت نیست، آفرین، هیچ وقت نمیتونه. یک دانه ماند. نه من این کانسترنت هم ما داریم که ربطی به خود پرایمری کی نداره. این رو بگیم واحد ذخیره میکنه اما پرایمری کی نیست. آفرین، یونیک است، یکتا هست، خاص است، منحصر به فرد است، ولی پرایمری کی هم نیست، نه کی نیست. ولی میتونیم مثال بگیم که اینجا مثال متوم در تیبل یوزر یا در تیبل یوزر یا در تیبلی که شما میسازین فرق نمیکنه، یوزر برای وبسایت میگین یا فرض کنین یک اپلیکیشن، یک دیتابیس با وجود برای یک پانتون و اونجا مسئله باید بتون لاگین بکنن، استادا باید بتون لاگین بکنن. خب نامشون مطمئنا میتونه تکراری باشه، فرست نیم دو مسئل علی هست، احمد هست، هیچ مشکلی نیست، ولی یوزر نیمشون نباید تکراری باشه. درست، یک اسم دیگه که برای خود واسه یوزر نیم انتخاب میکنه، او باید یونیک باشه، او باید خاص باشه، برای هر نفر یک چیز غیر تکراری، مثل اکانتی که شما در یاهو میسازین، در گوگل میسازین، هرگز نمیتونه که تکراری باشه، یا نام خود وبسایت نمیتونه تکراری باشه. پس اینو میگیم که همون کلمه میشه نو دوپلیکیت، درست، یا میگیم نات اگزیست، این نباید قبلا وجود داشته باشه، درست. و البته در مورد خود کانسونانت یونیک بگیم ای اجازه نمیده، ای او قید او محدودیه‌ای را وضع میکنه که شما نتونین دیتای تکراری داخل بکنید. سیز چک میکنه اگر قبلا وجود داشت ارور میده و اجازه نمیده که شما ایرا داخل کنید. خب در مورد پرایمری کی داشتیم میگفتیم که یونیک یاد ما اومد. پرایمری کی اونم گپ است که مشخصه هر رو یا هر ریکارد است. همین موضوع اینجا بالاتر براتون گفتم، اونجا میخواستم تشریح کنم نمیشد تا که پرایمری کی رو نگیم. اینجا گفتیم خب فعلا تشریح کنیم ریکارد، گفتیم هر ریکارد جداگانه باید قابلیت دسترسی رو داشته باشه و هم جزء یک بخش از همون 12 قانون دکتر کد است که میگه هر ریکارد ایندیویژوال جداگانه هر رویتان، ولو هزاران رو هزاران ریکارد داشته باشین هر کدام رو ما باید بتونیم مستقلانه اکسس کنیم. خب چی ای در حقیقت قانون رو برای ما تضمین میکنه، چطور میتونیم این قانون رو پیاده سازی کنیم؟ از طریق پرایمری کی ها، که پرایمری کی باعث میشه هر ریکارد از ریکارد دیگه فرق شوه. مثل آیدی که شما در تگ های HTML میدادین، دو تگ پاراف رو چطور از هم جدا میکنیم بینشان تفاوت قائل میشدین، حالا هم پرایمری کی هم خاصیت داره. و ای یادتون باشه که پرایمری کی چیزی نیست جز ترکیب دو کانسترنت یونیک و نات نت. یعنی وقتی شما یک فیلد مشخص میکنید برای سه پرایمری کی، او هم یونیک میشه هم نات نت، خود به خود هر دوشان با هم. یعنی اگه شما پرایمری کی تعریف کنید دیگه نیاز نیست یونیک و نات نت هم بگین، چون پرایمری کی خودش 100% یونیک خواه هست، نمیتونه تکراری باشه. چرا نمیتونه باشه؟ چون گفتیم این قرار عامل تفاوت باشه، پس نمیتونه که تکراری باشه. و نات نت چراست؟ چون اگه خالی باشه باز او ریکارد او رو ما چطور دسترسی پیدا بکنیم؟ درست، این دو قید با خود داره. یعنی این بسیار مفهوم ساده است، ولی دقت کنید که یک تعریف کردن پرایمری کی باعث تعریف کردن هر دو قید همزمان یونیک و نات نل بشه. خب فورین کی را بگین از لحاظ قیود. خب اونم چیزی که مثلا ریکورد می تیبل را تیبل پرنت معرفی میکنه که ارتباطشان نشون. دقیقاً این خود فرنگیز همیشه مسئله همیتو میگن، یعنی خود فرنگی رو تشریح کردی، این اینجا باعث کانسترنت رو معرفی کنی، این چه قیدی رو اضافه میکنه، چه محدودیتی رو؟ خارج از پرایمری کی تیبل دیگه قبول نمیکنه. آفرین، بسیار عالی. وقتی که شما یک جدول میسازین که در او پرایمری کی دارین و می یک جدول دیگه میسازین که در او فورین کی دارین، یعنی در واقع شما یک استرانگ انتیتی و یک ویک انتیتی میسازین. مثال میتونم براتون فرض کنید یک جدول باشه، جدول استودنتس، این انتیتی استودنت هست، خب و مطمئن ایست ویک هست یا سترانگ؟ سترانگ
strong strong است. هیچ شکی ندارین. درستن؟ اما انتیتی اصلی ماست. از کجاش میفهمین که strong است؟ آه پرایمری کی داره. خب پرایمری کی اینجا چی هستن حالا بگین؟ آیدی. آیدی چی هست؟ دهی جدول؟ آه بگین. خب خود تشریحش پرایمری کی. آیدی اینجا چی هست؟ نام میتونه آیدی باشه؟ پرایمری کی باشه؟ آه میبینین یعنی در حقیقت اینجا فرست نیم و لست نیم شخص نمیتونه که برای ما پرایمری کی باشه نی؟ چون چندین محصل بعین نام چندین محصل بعین تخلص داری اگر شما اینجا نمبر تذکره رو ذخیره کرده باشین خودش میتونه پرایمری کی باشه چون یونیک هست نی؟ برای هیچ کسی تکراری نمیاد و یا مثال شما نمبر تلفن رو بیاین ذخیره بکنین در ظاهر این هم یونیک هست اما ممکنه که اصلا یک محصل نمبر تلفن نداشته باشه آل خونه سالای پیش یا ممکنه چندین تا داره و یا ممکنه که از دو نفر یکسانه اونم کل اونم مسائل هست صحیح من اینجا می‌خوام اینا براتون در حقیقت یاد بدم از طریق همین صرف یک مثال پس میگیم چی هست اینجا مجبور هستین ای تو یک دیتای داشته باشین که برای هر شخص یونیک باشه شما می‌بینین آید ایدنتیتی یک فعل خودش یونیک هست 100% یعنی نباید شکی داو باشه مثال کم سنیدون کاملا خوب است نمبر تلفن گم بشه باید 100% یونیک باشه و همیشه هم قابلیت دسترس. اگه ببین فکر میکنم در انتیتی استودنت ما هیچ چیزی رو نداریم. هیچ تو یک فیلد رو نداریم که مناسب باشه برای پرایمری کی. اینجاست که ما خود ما بهش آی دی رو اضافه میکنیم. و اینو یاد بگیرین که بعی میگن اسپلش رفته. سروگیت کی. اسپلش شخصم بود. سروگیت اسپل فراموشم شده متاسفانه به این کی که ما اضافه میکنیم میگیم سروگیت کی میره مفصل براتون تشریح میکنم و به خاطر چون گفتم که این پرایمری کی فورین کی رو از لحاظ ریلیشن نگین از لحاظ کانسترین بگین بعد ما چهار نوع کی داریم که من اینجا پوینت تر براتون تشریح میکنم صحیح است این چهار کی رو خب اینا گفتم فقط به خاطر که فعلا نمیال دفعه دیالتون بیانی که ما ضرور نداریم حتما به هر استرانگ انتیتی آی دی اضافه کنیم میبینیم اگه یک فعل خودش میتونه رول پرایمری کی رو بازی کنه امور انتخاب میکنیم اگر نشود یک کی اضافه کردیم اینو بگین آیا هر محصل خودش آی دی داره حتی محصل داره آه محصل داره پس هیچ مشکلی نیست من فهمیدم براتون واضح شد آفرین مریض البته مریض بازم داره نداره داره خب فرض کنید در شفاخانه مثلا خود کشور ما معمولا مریض آی دی نداره دیگه امی خود استیودنت هم میشه بین امی رو استفاده کنیم ولی پس میریم در بود انسانیش هم گپ میزنیم آیا خود محصل آیدی داره خود محصل از لحاظ واقعی نداره نی؟ ای آیدی را او پانتون برش میده چرا میده؟ معرفی بشه درست؟ یعنی میبینین ای جزء آیا پراپرتی ها ویژگی ها یا مشخصات یک محصل هست؟ نیست این بعدن به یه اضافه شده به این او کی هایی که بعدن اضافه میشه سر و گیت کی گفته میشه درست؟ البته این خب اگه آیدی محصل در نظر بگیم برای یک دیتابیس دیزاینر سر و گیت کی نیست ولی مثال های دیگه پیش میه که اصلا کی نداره پس ما خود ما او رو اضافه میکنیم و تا رو مثال فرض کنیم کتابخانه رو در نظر بگیریم درست؟ کتاب ها خودشان آیدی ندارن ISBN دارن اگر او رو در نظر نگیم آیدی نه ما آیدی اضافه میکنیم مجبور میشیم خب ای استیودنت و اینجا باشه انتیتی یا تیبل اسکور که نمرات ذخیره میکنیم خب اینجا خود محصل شد اینجا نمرات چه ذخیره میکنیم پس بگین اینجا چی ضرورت است اول از همه یکی خود ضرورت است که ارتباط بدیم سعیست اونمو فیلد در نظر میگه هر وقت شما بخواین دو جدول به هم دیگه ارتباط بدین باید یک فیلد مشترک داشته باشین در اینجا مثلا میانیم نمره مضمون ریاضی نمره مضمون فیزیک نمره مضمون فلا اینا مشترک نیستن نه باید ایتو یک فیلد باشه که مشترک باشه خب آیدی اینجا مشترک است درسته؟ پس اینجا آیدی رو در نظر میگیریم و بعد فرض کنید اینجا نام مضامین رو تایپ میکنیم که ما اینجا ذخیره میکنیم صحیح؟ پس اینجا میشه یک محصل و نمره چون ماده ایجاد و ذخیره میکنیم strong entity student weak entity score و شما میدین که ای آیدی در اینجا چی است؟ primary key و ای آیدی در اینجا؟ foreign key همیشه در weak entity ما چی رو داریم؟ فورین کی را داریم خب اصطلاحات بازم براتون بگم این جدول به نام هیدر تیبل یاد میشه در اصطلاحات دیتابیس و این جدول همیشه به نام دیتیل تیبل یاد میشه در دیتیل تیبل ها ما فورین کی داریم و اگه پرایمری کی داشتیم او یک هیدر تیبل هست خب چون فورین کی موضوعش یکم مغلق تر بود اینجا خاص میره به شکل گرافیکی براتون نشون بدم هنوزم سر ریلیشنشیپ گپ نمیزنیم سر خود فورین کی میگیم به حیث یک کانسترنت که این اگه ما میگیم این فیلد آی دی فورین کی باشه پس چه قیدی یا چه محدودیتی به این اضافه میشه این محدودیت اضافه میشه که شما اینجا هر ولیو دلخواه دادن نمیتونید صحیح
اگر شما اینجا عددی تایپ میکنین یا هر دیتای تایپ میکنین، او دیتا باید در جدول پرندش گفته هم سپیدان، جدول هیدرش، در جدول در قطع استرانگ انتیتیش وجود داشته باشه. وقتی من میخوام اینجا نمرات علی رو ذخیره کنم، خب فرض کنین علی اولی محصل بوده، آیدیش یک علی، اینجا میگیم یک نمره ریاضی علی شده ایتا نمره. وقت نمره نمیگیره نه؟ معمولا من همیشه سه چی تایپ میکنم سراغ علی. و بعد آل میام اینجا تایپ میکنم دو، درست؟ فرین کیه یک کسی رو ما تایپ کردیم دو و میخوایم نمرش هم داخل کنیم. فرض کنیم نمرش هم داخل میکنم، این نابغه بوده سست. آل این دو کی هست؟ اصلا وجود نداره. پس وقتی شما این فعل بایس فرین کی معرفی کرده باشین آیره، این چک میکنه که حتما این ولیو در تیبل اصلی وجود داشته باشه و اگه وجود نداشت قبول نمیکنه. این خاصیت فرانکیز به حیث چی؟ به حیث یک کانسترینت. فقط این محدودیت شد. آیا من میتونم اینجا هر چیزی دلم خواست تایپ کنم؟ نه. اینو میگیم کانسترینت، قید، محدودیت، یک شرط وضع شد، درست؟ یک لیمیتیشن ایجاد شد. اما هنوزم فرانکی رو به حیث کی براتون تشریح نکردم. خب پس اینجا میگیم چی؟ چی براتون چک میکنه؟ چک این مین تیبل، درست؟ هم یک شارت نوت به خاطر که دردتان بمانه. این فرانکی چک میکنه که آیا در جدول اصلی یه تو یک معلومات وجود داره، این شخص وجود داره، یه آیدی که برش گفته شده. خب و این بود تمام کانسترینت ها همشان با هم. از این کانسترینت های کام سوال داریم؟ سایز چی ره؟ مثلا یک فیلد نیست، مشخص میکنیم که اینقدر سایز دیتا ذخیره. مثلا چند حرف یا تا کدام عدد؟ دقیقا میتونیم این رو ذخیره بکنیم. میایم سر دیتا تایپ ها، دیتا تایپ ها رو میخوانیم، باز اونجا مثال وارکار رو داریم و یا خود کرکتر رو داریم. سعید اینجا داخل پرانتز، داخل قوس شما مشخص میکنیم که مثال این ده کرکتر ده حرف قبول کنه و از بیشتر قبول نکنه. اما یادتون باشه اینال بگین آیا یک کانسترینت هست؟ نه. چرا نیست؟ خودشون گفته حد اصلا تا ده هم میتونه بگیره، مگم پوینت هم میتونه بگیره دیگه؟ فقط خواهیم بتونم قبول کنم. چون اگه شما اگه 12 15 20 حرف هم تایپ کنید ایرور نمیده، صحیح است؟ این جلوگیری نمیکنه، یک قید نشد، این فقط 10 حرفش رو میگیره، از بیشترش نمیگیره. به این خاطر این چیزی که گفتی هست در دیتابیس ها ولی یک کانسترین نیست. خب دیگه سوال اگه داریم؟ خب سوال دیگه اگه نداریم سر کی هام گپ بزنیم. امروز کلش فقط تئوری میشه دیگه، نمیاد آخر یک چیز عملی کار میکنه. در قسمت کی ها چند تا کی داریم؟ چهار تا. آفرین، چهار تا کی داریم. این از کجا میدونیم؟ نام خدا با حافظتان. فورین کی دیگر؟ امی سروگیت کی؟ اسپلی من بسیار بد قسم این رو فراموش کردم، چون معمولا این رو تایپ نکردم تا بعد برای محصلیم. همیشه میگم به زبان اما معمولا تایپ نمیکنم. چه قسم بود اسپلش؟ دبل آر؟ درست شد. جانشین، قائم مقام، عوض، جایگزین، این چه مفهوم داره؟ این کلمه یک کمی دور است از اون چیزی که ما در دیتابیس استفاده میکنیم. خب اسپلش چرا خواهم بوده؟ فقط دبل آر بوده، چیز دیگه نه. یک کی جایگزین، کی پیدا نتانستیم در جدول محصل، پس یک کی رو جایگزین کردیم، یک آیدی رو خود ما اختصاص دادیم، یک چیزی که اصلا وجود نداشت قبلا ما برش اضافه کردیم. سروگیت کی. و دیگه شما چی گفتیم؟ آها، او رو میگیم یا الترنیت کی، که زیادتر چون در کتاب ها به حیث تئوری الترنیت برش میگن، و اون چیزی که شما میگین درسته، یا برش میتونیم بگین یونیک کی. درست شد؟ خب این انواع کی ها هستن، درست؟ کی ها رو با چه خاطر استفاده میکنیم؟ اصل موضوعش الکوزان ریلیشنشیپ است. کی ها به خاطر ریلیشنشیپ و رابطه ها استفاده میشن و یه منبعش است. خب وقتی که ما این پرایمری کی و فورین کی را در کانسترینت خواندیم، پس فکر کنم براتون واضح شده اونجا بحث یک کانسترینت بود، بحث یک قید بود، اما اینجا بحث کانسترینت نه، بلکه بحث کی مطرح است. خب ما همچنان با سر گید کی و الترنیت کی داریم. باز کوتاه بگین خیر است، پرایمری کی خب اون بحث کانسترینتش رفتیم. مثال مفهومش چی است؟ این هم سفیدم بسیار خوب گفت، اون در حقیقت مشخصه، یا بگیم که چطور بهتون بگم، عامل دسترسی شما به یک رو هست، به یک ریکارد است. خب من اینجا معلومات زیادی رو ذخیره میکنیم. ببین علی شد، احمد شد، محمود شد، باز مثلا یک محصل به نام علی داریم، باز به نام احمد داریم. اینا من میخوام بگم که علی دومی، صحیح است؟ من میفهمم که علی دومی،
این حال من چطور به علی دسترسی پیدا کنم؟ اگر در این جدول بگم که انتخاب کن برای من و کسی را که فرست نیمش علی باشد، خب این را انتخاب کنه یا این را یا ده ها علی دیگه که وجود دارد. هیچ کدام اینا پرایمری کی نیستن. باید یک پرایمری کی داشته باشین که دسترسی اکسس به هر رو را به شکل مستقل اندیویژوال بر ما فراهم بکنه که اون در این مثال ما آیدی هست. خب اگه بعد آتو اینکریمنت پیش بیم میشه 3 و 4 و 5. حالا میتونیم بگیم که او شخص رو برای ما انتخاب کنه باید آیدیش بدانیم دیگه که آیدیش 4 است. پس میبینی اصلا دیگه شک میکنه یا عملیش کند میشه که بخواد فکر کنه پروسس کنه خب کدام نه فورا سرچ میکنه و او رو براتون پیدا میکنه. درست؟ اینی مفهوم پرایمری کی است به حیث یک کی. بزرگ گفت که شما گفتین به حیث که گفتین یونیک است و نات نل است و خب به حیث کانسترین کاملا درست. خب فور این کی؟ نه آفرین همین را همین گفتین دیگه به خاطر که در کانسترینت آمد. در حقیقت این عامل ارتباط دو جدول هست دیگه. یعنی خود پرایمری کی ارتباط برقرار نمیکنه، ارتباط با وجود نمیاره. یعنی شما حتما باید جدولتون پرایمری کی داشته باشه، اما فور این کی هم باید داشته باشه. اگر ارتباط داره باید فور این کی داشته باشه، ولی اگر ارتباط نداره فقط میتونم پرایمری کی فرض کنید یک تیبل جداگانه باشه و یک تیبل جداگانه، پس هر کدوم پرایمری کی خودشون دارن. اما اگر ارتباط میتونیم باید تیبل فرعی، تیبل دیتیل تیبل او حتما فور این کی را داشته باشه، چون فور این کی است که مشخص میکنه که این شخصی رو که شما اینجا اطلاعات براش ذخیره کردید این اطلاعات مربوط به کیست، نمره ریاضی و فیزیکی کدام محصل شده 55 و 77. میبینید اینجا فور این کی که وجود یک ما رو میرسانه به علی، پس نمره علی یه چیز هست. خب صد و صد کی گرفته؟ دو. یکی هست؟ احمد. عامل ارتباط او چیزی که میتونه ارتباط بین دو جدول مستقل رو برای ما فراهم بکنه. صد فی صد که میتونه داشته باشه. درست؟ مثال؟ مثالش؟ استودنت و دپارتمنت باشه. یعنی یک استودنت. آها درست. پرایمری کی داره که با اسکورت رابطه داره و هم فور این کی داره که مربوط به اون دپارتمنت باشه. اینجا میگیم تیبل داشته باشیم دپارتمنت یا هم در واقع این هم 15 ها هست. درست؟ خب هر دپارتمنت باز هم آیدی داره و حتما یک نام داره و دیگه مشخصاتی که میتونه داشته باشه. فرض کنید دپارتمنت اول کمتر ساینس است. درست؟ آسی است کمتر ساینس است. اینا میگیم که علی شما یعنی محصل دپارتمنت کمتر ساینس است. حالا که ممکن دپارتمنت های دیگه هم داشته باشیم. پس مطمئن اینجا هم در جدول استودنت با یک فیلد دیگه داشته باشیم که بتونیم مشخص بکنیم. پس میشه مثلا بگیم دپ آی دی دپارتمنت آی دی. و در اینجا وقتی که علی مربوط دپارتمنت کمتر ساینس است که آیدیش یک، پس ما هم اینجا ذخیره میکنیم یک. حالا اگه ببینید در حقیقت چی است؟ آی دی برای استودنت پرایمری کی هست، ولی دپ آی دی برای استودنت نسبت به دپارتمنت فورین کی است. صحیح شد؟ صد به صد که میتونی را داشته باشه. خب سر رو گیت کردم، امیال براتون تشریح کردم. درست؟ وقتی شما یک انتیتی دارین که او خودش پرایمری کی نداره، یعنی هیچ فیلدش نمیتونه که یک پرایمری کی بشه، پس او حالا شما می یک کی خودتان با او اضافه میکنین که او اصلا جز مشخصات نیست. مثلا موتر، شما معلومات موترها رو ذخیره میکنین. فرض کنید یک کمپانی است و به تعداد 20 یا 30 اراده موتر داره. خب این موتر آیا خودش آیدی داره؟ نه، ولی ممکنه به علت ضرورت ما ببینیم یک آیدی با او اضافه کنیم، چیزی که اصلا قبلا وجود نداشته. درست؟ اینا میگیم سر گیت کی و کدوم موضوع خاص نداره، فقط این را به خاطر تئوریش باید بشناسین و مطمئن این را بعدا ما به اسم پرایمری کی معرفی میکنیم، یعنی هم در قصر و گیت کی میشه هم پرایمری کی. اما در یک مثال که در نظر بگیرین برای همین محصلین برای استودنت خودشان آیدی دارن. درست؟ وقتی که دیتابیس برای ما داده میشه آیدی داره، پس او آیدی دیگه سرگیت کی نیست. یا در مثال مکتب براتون میدم، در مکتب نمبر اساس است، نه نمبر اساس هر شاگرد. خب او دیگه سرگیت کی نیست، او وجود داره واقعا ثبت شده و بر ما داده میشه، او پرایمری کی است. اگر مثال محصلین باشه که ندارن نمبر یک آیدی یا نمبر اساس ندارن، ما او رو اضافه میکنیم و معمولا او رو اتو اینکریمنت میگیریم، بازم میشه یک سرگیت کی. و الترنیت کی تمام خواص پرایمری کی داره اما پرایمری کی نیست. یونیک هست، ناس نل هست، اما پرایمری کی نیست. آفرین، دقیقاً. الترنیت جایگزین. درست؟ یعنی میتونه جایگزین پرایمری کی بشه اما خود پرایمری کی نیست. این هم همون خواص رو داره، اونجا من نوشتم دیگه. یا الترنیت کی برش میگیم یا یونیک کی، که این هم منحصر به فرد است، این هم نمیتونه تکراری بیه، اما پرایمری کی هم نیست. میشه در جدول یوزر رو براتون مثال بتون. در جدول یوزرها که فرض کنید برای یک وبسایت میسازین، معمولا آیدی داریم،
یوزرنیم داریم و پسورد هم داریم. معمولا فیلد دیگه هم نیست. فرض کنیم ببین فیلد ایمیل هم به ای اضافه میکنیم. خب ای آی دی خب بیشتر اتو اینکریمنت میباشه و یوزرنیم همینجا دقت کنین. یوزرنیم هست. نام واقعی شخص نیست. میتونه اینجا هر چیزی باشه. درسته؟ خب آی دی مطمئن اینجا پرایمری کی هست و ناتونال و یونیک هم هست. تکرار آمده نمیتونه. و حتی یک چی دیگه هم بهش اضافه کنیم که اتو اینکریمنت. پس خود ما نمیتونیم این رو تایپ بکنیم. یک موضوع بسیار خوب. بهتون نگفتم. چرا گفتین اتو اینکریمنت یک کانسترینت؟ چون بشه که اتومات خودش به هم باره بدون دخالت شخصی دیتا اینکریمنت. خب این باز چه مفهوم کانسترینتش چی هست؟ که یک قید هست؟ دسترسی یوزر خیلی حسب مکنه و خودش خب پس یعنی من نمیتونم که اینجا عدد تایپ کنم دقیقا اینی تو بگین سیز اگر شما یک فیلد به اسم اتو اینکریمنت معرفی میکنید یادتون باشه که بعدا خودتون عدد دادن نمیتونید که مثلا تا 4 رسه بیا این دفعه من بهش میگم 5 امکان نداره سیز در دیتابیس MySQL شما نمیتونید فیلد رو که اتو اینکریمنت است مقدارش رو چنج بکنین بگین که من خودم این دفعه تایپ میکنم یا تا 4 اومدم میگم این دفعه من 100 تایپ میکنم که او دفعه بعد خودش 101 تایپ کنه میتونی میره تعریف کنیم برش که از کدام عدد شروع کنه حتما ضرر نیست از 1 شروع کنه مثلا میگم از 1000 شروع کنه بعد تو اختصاص داده برو 1001 1002 اما نمیتونید که خودتون اینسرت کنین خودتون این عددی رو به دل خودتون تایپ بکنین به این خاطر است که میگیم اتو اینکریمنت هم یک کانسترینت است خب این پرایمری کی است و حالا که ببین یوزرنیم هم باید یونیک باشه درسته یوزرنیم نباید تکراری باشه اکانت نام اکانت شخص است خب آی دی که پرایمری کی است پس این چیه این پرایمری کی است نه این الترنیت کی است درست این یونیک کی است کلید جایگزین درست که خیلی وقتا شما میتین در کوئری تان که استفاده میکنین خب کوئری تا حالا نگفتم براتون در فرمان هایی که بعدن تایپ میکنین از این هم استفاده کردن میتین با عنوان عامل تفکیک یا تشخیص بین ریکارد ها میگیم او یوزر نیم رو برام انتخاب کو که مثلا او کسی رو انتخاب کو یوزری رو که یوزر نیمش a_200 باشه از جایی که میدونین یونیک هست هیچ مشکلی پیش نمیه ریدندنسی وجود نداره اما مثلا نمیتونیم بگیم پسورد نظر پسورد هیچ یوزر را انتخاب کرده نمیتونیم به این خاطر بهش میگه کلید جایگزین گاهی جایگزین پرایمری کی شدن میتونه ولی دقیقا پرایمری کی نیست که ما در تیبل خود بهش بگیم پرایمری کی یونیک است 100% ای یونیک است چون اصلا نامش یونیک کی است یا الترنیت کی نام دیگه است یا یونیک و مطمئنا این کانسترنت یونیک با خود داره 100% اما شما گفتین نات نال هم هست نی 100% نیست سیز 100% نات نال نیست میتونیم بهش بگیم که نات نال هم باشه ولی ممکنه که نال هم باشه درست نه؟ این هم یادتون باشه سادی یا میتونه رفعه پرایمری کی نال توسط زیمیتونیم با تمورو گفتم گفتم که میتونیم که بگیم یک یوزر رو برای ما انتخاب کنن که یوزر نیمش a_200 باشه هیچ مشکل پیش نمیاره چرا؟ که یونیک هست درست به خاطر یونیک هست مطمئنا توسط همی هم میتونیم به او رو و ریکارد خود دسترسی داشته باشیم و همین خاطر او رو جزء کی ها آورده درست و بهش گفت الترنیت جایگزین گاهی به جای پرایمری کی میتونی ازش استفاده بکنی در کلی مثلا یک شرط یعنی نیاز نیست مثلا فقط عجب کیها باشن خب همون گپ هست که من گپ های مختصر فشورده میگم با سعادت دزن تو خلق میکنم ما گفتیم در مورد چی گپ میزنیم گفتیم دسترسی مستقل به هر ریکارد اگه شما بخواید صرف یک رو به دست بیارین یا ضرب پرایمری کی دارین یا ضرب الترنیت یونیک کی دارین اگه شما بخواید بگین همین محصولی رو انتخاب کنه که نامشان علی باشه مطمئنا میتونیم از فیلد استاپ کنیم که او اصلا کی نیست نه پرایمری کی نه یونیک ولی خودتون گپ خودتون گفتین که او باعث میشه که صدها تا انتخاب بشه و ما در مورد در حقیقت یونیک میگفتیم منحصر به فرد باشه چون آفرین ایمیل آدرس هم میتونه باشه ولی باز ایمیل آدرس نقصای دیگه هم داره صحیح مثل اینکه که اون ممکنه بعدا تغییر کنه ایمیل آدرس شخص تغییر میکنه اما ایده شخص هیچ وقت تغییر نمیکنه یا میتونه یک شخص ایمیل آدرس نداره یا برای شما نمیتونه درست این موضوع دو نفر به یک ایمیل آدرس باشه نه فورین کی رو با آلترنت کی ارتباط دادن نمیتونید سیز اگه شما بگین این یوزر است و یک جدول دیگه میسازین که یک معلومات دیگه رو ذخیره بکنین فرض کنید یک وبسایت فیسبوک در نظر بگین این یک جدول وجوده که یوزر نیم ها در ذخیره شده اکانت ها و یک جدول دیگه به خاطر پست که پست تمام اشخاص در ذخیره میشه و یک دو جدول با هم ارتباط داده میشه مطمئن هر پستی که در جدول پست ذخیره میشه یک آی دی داره که مشخص کنه این پست کی فرستاده و اون خود از پست برای شما نشون میده که این پست کی فرستاده یا کی پست کرده اینا شما میتونید که آی دی رو با
آیدی او اینجا پرایمری کی باشه و اونجا فورین کی ارتباط بدیم، اما نمیتونیم این یوزر نیم با او فورین کی ارتباط بدیم. سوال دوستی خود. خب دیگه بسیار موضوعات هست دوستان، بسیار موضوعات هست، مطالعه کنید خودتون. مثال باز موضوعات پارشیال کی ها هم داریم صحیح، یا ایرا خب باید براتون بگم کامپوزیت کی ایرا اگه نگام مشکل براتون پیش میاد. خب اینم یک موضوع رو میگم دیگه تا پارشیال با خودتون باشه. کامپوزیت کی مفهومش چیه؟ استفاده از چندین کلام با دقیقاً شما یک فعل برای پرایمری کی معرفی نمی‌کنین، صرف آیدی را میین دو فعل یا سه فعل یا هر چند فعل که خودتان خواسته باشین یک جا به حیث پرایمری کی معرفی می‌کنین. یعنی ما این جدول می‌بینیم، مثال همین جدول فرست نیم لاست نیم از محصلت و فرست نیم آیدی هم وجود نداره، هیچ فعلش دیدیم که به تنهایی خود نمیتونه چی باشه؟ پرایمری کی باشه. پس ما میگیم بگیر هر دوشون. مثلا ببینین اگه ما دو علی داریم، خب ممکنه ما فادر نیم هم ذخیره کرده باشیم، نام پدر برای هر کدومش ممکنه فرق داشته باشه. اول مثال ساده میدونم با یکی هم دادی تا بسا درست نیست. پس فرست نیم خودش رو نمیتونیم پرایمری کی بگیریم، اما جوره فرست نیم با نام پدر شخص میتونیم بگیریم، چون معمولا نام شخص با نام پدرش دیگه یک کمی یونیک تر میشه، منحصر به فرد تر میشه. حالا بهش میگین چی؟ کامپوزیت کی، یعنی کی مرکب هست. حالا خب این هم مشکل واقعی رو برطرف نمیکنه، باز ممکنه در بدترین حالت دو شخص با عین نام با عین نام پدر هم باشن. او مثال دادم به خاطر اینکه یادتون بمونه. یک مثال خوبش رو میتونیم بگین؟ آیدی و پسورد بخواده چه؟ آیدی خودش یک کی مکمل است، کامپلیت کی. یک مثال بیارین؟ اگر گفتین خوب، اگر نگفتین من مجبور خودم بگم. یکی خودتان بگیم بهتر یه است که من میفهمم مطمئن میشم که درک کردین. ژنتیک نام کتاب نام نویسنده. خوب است آجی، ISBN نداشته باشه. آفرین، این موضوع. خب وقتی شما در کتابخانه مثال بدین، حتما یک انتیتی دارین برای کتاب‌هایی که امانت دادن میشه، درست؟ خود کتاب‌ها رو در یک انتیتی ذخیره کردین، بوکس، خود اشخاص کتاب امانت میگه در یک تیبل ذخیره کردین، ممبر. حالا یک تیبل قبول دارین 100% نیاز دارین که کتاب‌هایی که امانت میدین که کدام شخص کدام کتاب در کدام تاریخ برده که پس دوباره باید بیاره. یه رو بهش میگیم لون، درست؟ لوند بوک، کتاب‌هایی که امانت دادین. دین چی چیزا باید ذخیره بشه؟ یکی آیدی خود شخص باید ذخیره بشه. مثال بهش میگم ام آیدی، ممبر آیدی شخص. یکی دیگه میتونه همون ISBN باشه اگر ISBN داشته باشیم، و اگر نداریم بوک آیدی برش بگیم بی آیدی. و دیگه چیزی که داریم دیت است، تاریخ، در کدام تاریخی کتاب امانت داده شده. اینا رو بگیم کدام یکی از اینا در تیبل لون بوک میتونه پرایمری کی باشن، کدام فیلدشون. آیدی میتونه پرایمری کی باشن؟ آیدی شخصی که کتاب امانت میگیره. چون نمیتونم؟ ده ها بار، صد ها بار کتاب امانت میگیره، به ازای هر کتابی که امانت میگیره ما آیدیش اینجا ذخیره میکنیم. مثلا علی آیدیش هست 100، میه یک بار یک کتابی را امانت میگیره با آیدی با اسمین مثلا 200، و دوباره امو علی میه کتاب دیگه را امانت میگیره با آیدی مثلا 201. پس نمیتونه این پرایمری کی باشه. ISBN چطور؟ چون نمیتونه باشه؟ چی آیدی کتاب که در سراسر جهان یونیک است. کتابی با آیدی 201. مثلا چون در جهان مثلا یک کتاب با آیدی 201 نیست، 100% نیست. پس میتونه باشه؟ اگر در سراسر جهان یونیک باشه. هست 100%، من براتون میگم هست. بود تیبل خود بوک هست که ISBN مربوط هر کتاب تکرار آدن نمیتونه. دقت کنین که اینجا کدام تیبل دارین؟ لون بوک. کتابی که امانت میدین. آیا کتاب فقط یک بار امانت میدین؟ نه. ممکنه ده ها بار امانت بدین. سایز یک بار علی آمد، یادتون باشه 100 علی هست، و یک بار احمد آمد که مثلا آیدی احمد است 110 به طور مثال. علی هم کتاب رو با آیدی 200 امانت گرفته، احمد هم عین همون کتاب رو امانت میگیره. پس این هم میبین نمیتونه که پرایمری کی ما باشه، اینجا یونیک نشد. خب دیت چطور؟ نمیشه. دیت میشه؟ چرا نمیشه؟ در یک روز 100 نفر کتاب امانت میگیره، پس 100 بار تاریخ امروز اینجا اینزرت میشه. دقت کنین اینا رو اگه ببینیم، پس چی شد؟ هیچ کدامی نمیتونه به تنهایی پرایمری کی باشه، بلکه ما جوره هر سه شانه باعث یک کامپوزیت کی معرفی میکنیم. چرا؟
که یک شخص یک کتاب ده یک تاریخ امانت گرفتن میتونه، اما عین شخص عین کتاب ده عین تاریخ امانت گرفتن نمیتونه. حتی عین شخص عین کتاب میتونه در تاریخ های مختلف امانت بگیره، یا یک شخص میتونه که کتاب های در حد مختلفی نشد، در حد او یک شخص بیه که چند کتاب ده یک تاریخ امانت بگیره. یعنی دیت یک بار آمد درست، اما آیسپین ها فرق کرد. یا آیسپین یکی باشه مثلا 200 تکرار نشه دیگه، ولی در تاریخ های مختلفی بیه. میبین کامپوزیت کی میشه وقتی که نتونین یک فعل بیس کی معرفی کنین، می ترکیب میکنین و ترکیبشون رو بیس کی استفاده میکنین. خب تا اینجا که سوال دارین، این موضوع ضروری بود درست؟ ما دیدیم و در واقع میل خواسته خودتون باز کردم، میخواستم از همین امروز شروع کنیم کار عملی را، اما تا این موضوع تا نمیگفتم براتون باز بعدن روزای بعد با مشکل مواجه میشین درست؟ پس این مقدمه رو گفتم. پارشال که هم برعکس نمیه چیز از کامپوزیت هست دیگر، پارشال یک قسمتی هست که اگر همی بس نمیشنی، اما MID بود، ISBN بود و دیت بود، هر سش کامپوزیت که گرفتیم یکی از این فیلدار رو که از کنیم، این میشه یک پارشال کی، یک کی ناقص هست یا یک کی نیم هست، بخشی از یک کی که در موضوع نرمالیزیشن بسیار اهمیت داره. در فکر میکنم بله در سکند نارمال فارم از 2NF که میگه باید فول فانکشنال دپندنسی وجود داشته باشه و نباید یک فعل بتونه به بخشی از یک کی وابسته باشه. یعنی اونجاست که موضوع پارشیل کی مطرح میشه و هنوز هم گفتهای دیگه هم هست در قسمت کی ها در هر بخشش که در جزئیاتش داخلش این بازم موضوعاتی هستن. خب سوال نداریم؟ یه باشه برای امروز این مقدمه، ولی انال خوب شد تا جایی باز مطالعه کنین و از روز دیگه میتونیم موضوع عملی شه شروع.